اگه نه اون تهرون ده به ما دا شکل برداری با کره قریب بابا دا اندکی اما میفهمی چی میشه؟ خیلی زیباست. بله این قله بسیار زیبا. درود بر شما، خیلی خیلی خوش اومدین. یالله خیلی مخلصم. آباد گل به شهر کامو و اقامتگاه بومگردی دهات خوش اومدین. حمام سنتی کامو که بال زمان قاجار تخدیر عملیات میان تخدیر یعنی تبدیل بخار به مایع که بخار از طریق نیچه میاد. حالا میخوایم تست کنیم آقای محسنی شربت بیدمشکی که همینجا گرفته. دوران قاجار یه مقداری مسئولین شهری کمک کردن برای بازسازی و زمان قدیم که داماد میومد همون ساقدوش داشت. این گوشه سماور زغالی میذاشتن و شب عروس خانم رو میآوردن. همین مراسم یه شعری هم میخوندن. من شعرش رو یادم حقیقت نیست. نه فکر کن، نه یادت میاد فکر کن. ندارم نه که شعرش حضور آقای محسنی چیز رعایت میکنه؟ همومی که نبود لنگ قدیفم رو بردن. لنگ قدیفم رو نه، این بار منطقه کاشان بود. درود بر شما دوستان. قسمت دوم سفرمون به کاشان را آغاز میکنیم. در خدمت علیرضا جان هستیم در برزوک و ادامه مستند. دقیقاً برزوک 4 فصل داره. محصولات برزوک بیشتر گردو و بادام و گیلاس و شاتوت و بعد آلوچه و محصولات، چون محیط کوهستانی بیشتر از میوه ها رو کش میکنه. گردوی برزوک چربی خاص خودشه داره. بعضی میخوان فسنجون یا کالجوس درست کنن، زمانی که همین گردو رو چرخش میکنن به حدی روغن داره این گردو و چرب هست که روی همون غذا رو کاملا با چند تا دونه گردو روغن میندازه. بعد خود برزوک ما کوچه باغایی داریم که واقعا مثل کوچه باغ ملا امین مشهوره. درختای تو هم تپیده است، داخلش جوب آب رد میشه. تقریبا میشه اون کوچه تنگه و اون پشته. این پشت میشه کوچه تنگه ما بهش میگیم. آره کوچه آشتی کنون میشه کوچه های تنگتر. این مسیر رو که بری این دیگه میشه کوچه تنگه. آره رفتم. اینجا هم بافت قدیم در واقع همینجا بوده. بافت قدیم خود برزوک بعد اینجا بوده. قلب برزوک هم اینجاست. و عزیزش چند سال شهر شده؟ برزوک متاسفانه حدود 15 ساله شهر شده. منم باید موافقم. آره. منم باید اسم شهر میارم نه اون امکانات میده. نه اون چیزی که بعد اون طرفی هم که میخواد یه کاری بره جامعه برزوک کنه نمیذارن اون کار انجام بشه. اینجا بود چه خونه خاله لیلا. ما در میزنیم وارد بشیم. خاله لیلا یا الله. سلام علیکم. سلام علیکم. همون خوبه؟ خوبه؟ سلامید؟ درود بر شما. بفرمایید. سلام. سلام. بفرمایید. میتونم بیام تو؟ بله. بیاید. سلام. سلامت باشی. خونه خانم کاردان یا خاله لیلا؟ خاله لیلا.
شاید خوش سلیقه و با سلیقه هستن. سلامت باشی. آره ما خیلی. آره شما خیلی خوش سلیقه هستی، چرا نه؟ آره نمیدونی که تو. الان میشینیم با هم صحبت میکنیم ببینیم چیه داستان. این داستان و راستانا جالب باید این بگم. پنجره و این برای خودش بسته میشه و بله اینجا قفلم داره. بله دوتاش با هم بسته میشه. اون اول بسته این پشتش. همه چی کرده؟ شکل دامو. چی میگفتی؟ بهش میگن دولاب دولاب یا گنجه های قدیم. گنجای اینه. بعد این دره همون در قدیمیه دیگه. بله. اون درم در قدیمی هم. چقدر قدمت داره؟ گنزه اینجا بردالون که 250 60 250 60 سال قدمت این خونه یعنی است. توی ما اتاقی که هستیم با این چوبا اینا 260 سال کلا خود خونه آره، حدود آره. 260 سال قدمت تا داره 300 سال. تا 300 سال 300 سال. که نسل به نسل آره، یه سه چرخیده نسل تا زندگی زیستن. کردن، مشخص این رفتن صفحه دوباره. هنوز آره. هر دوره ای رو به خودش داره. و این چوبا چه چوبی بوده که هنوزم چوب چیزش نمیشه اینا که چوبا رودخونه ای. یه چیزی که همش این تاقچه ها رو این تاقچه هایی که بالا دست میگرفتن چی بود حکایتش؟ اینا رپ بود، رپ. رپش میگن. رفش میگیم. رفت بله چیزی میذاشتیم دیگه از بی دستی میزنم این چیزایی بالامونو میذاشتیم. حالا رف کابینت بهش و میگن. کمد قدیما اینا چیزی میذاشتن. رفت. زندگی بسمونه. حالا از اول شما تو همینجا زندگی میکنی؟ نه متولد اینجا هستیم ولی 3 تا نسل زندگی کردن رفتن. 3 تا نسل اینجا زندگی آره. و الان دست شما حفظش از کرده. پدر بزرگ مادرم بوده. آره اون دوباره پسرش بوده، دوباره دخترش بوده، دوباره مادر ما بوده، حالا ما هستیم. بسیار عالی. خودتون بس الان اینجا زندگی میکنید یا نه جای دیگه؟ آره ما کجا بریم اینجا هستیم. و چقدر خنکه؟ آره این خونه آره زمستون یا خورده حالت گرمی داره، تابستون خنکی داره. الان صحبتی که میکنید صحبت لهجهش چی میشه؟ لهجه خود برزوک میشه. همون راجی گفتین؟ نه ما فارسی حرف میزنیم. الان جوانای حالا دیگه متوجه نمیشه. ما با خودم میتونیم حرف بزنیم. الان یکم با هم دیگه راجی صحبت کنیم. ما چه شما جغاز کجا تشریف آوردین؟ من از تهران اومدم. حاجی تهرون ممدیند برای آثار باستانی اند و فیلم برداری خدمت نکیا بیننده چند سال نکیا بنا بابدا و که رشد زندگیش بکرده که به شما پرسند. به به بسیار عالی. میفهمی چی نه گفت؟ شما جواب بدین. چی فارسیش بابا؟ گفتم بابا جغاز تهرون میگفت حاج آقا از تهران اومده میخواد ببینه چند ساله چه کی زندگی کرده. این چیزایشو متوجه شدم. آره شما چند اگه تا نسل زنده این بودن و رفتن اینجوری. شما میخوای به همین زبان منو معرفی کنید بهشون چی میگی؟ اجا نه اون تهرون ده به ما دا شایفیل برداری با کره قریب بگنم دا بنده کیاما. میفهمی چی میشه؟ تهران اومده. یا جغاز تهرون فیلم برداری کنه از خونه ما. اون موقع که روستا بود بهتر نبود؟ روستا که حالم روستاست، کوهستان شهر که نمیشه، جای نداره زیاد. اسم شهر فقط. و بعضی وسیله جور ها ولی شهر اسمش گذاشتن ولی جای نداره نه زیاد بس. الان اون گلیم آن فرمایده که نورون بهتر بود یا نه؟ خب آره. اون روز که آره هر جوری چیزی بهتره پیشتر بهتره. بعضی وسیله رو میگون ولی بهتر بود، قدیما بهتر بود. هم آدما بهتر بودن، هم وسیله بهتر بود، هم آبادی محلش بهتر بود. حالا این تجملات اذیت میکنه. بله خب وسیله بعضیش که خوبه، وسیله راحته ولی خیلی خطرم داره. بله نه من موافق. اگه یه خوبی داره یه بدی هم داره. امکانات خوبه. آره ولی شما تو اینجا نشستن یه آب خیار خوردن و یا گوش خوردن اینا اون صفاشو الان مردم دارن پول خرج میکنن میرن بومگردی‌ها. آره یا یه آبگوش بخوریم یا آب خیار بخوریم یا چی. این مشخصه که توی فرهنگ توی ما آبدوغ نمیخوردیم، شیر گرفته ماست یا خورده داشتیم بهش میگن گوره ماست. منظورشون آره گوره ماست که بهتر. آره شما میدونی نمیدونن بعضی گوره ماست چیه.
گورماس چیه؟ من گورماسی دارن که پشت خر میبندن تو بیابون درست میشه. آره صنایع دستی که گلیم بافی یا فرش بافی هنوز اتفاق میفته. ما قالی میبافتیم. قالی قالی ها نه جوشقون کاموی که میندازن، اینایی که حجرا کاشونه میبافتیم میفوختیم. ولی اینا از قدیما این گلیما رو یه نفر بهش میگفتن قادری که حالا خونش موزه کردن، این میبافتن. موهای پشم گوسفند نمد میکردن، موهای بزینه گلیم میکردن. از اینا. بله. الان تو روستا دیگه کسی نمیبافه. قالی چرا بعضی میبافن بعضی دیگه نمیبافن. باره فرشایی که با دست من با محکمتره به کار میکنه. الان یکی از این قالی هایی که ما میبافتیم 3-4 تا نسلم بگم بیشتر زنده میبا. حالا دیگه این قالی هایی که کارخونه یا یه چوبش بزنی یا یه خورده پاره میشه. آره این در میخوره به یه اتاق دیگه. اینم پس اتاق بهش میگن یا یه میوه وسیله کشاورزی. آره اینا میزنی. تاخچه‌های بالا خیلی زیباست. و این یادگاریه که این تاخچه‌ها اینا یادش بده. خب فریدا دست درد نکنه. عمرتون زیاد. خب یه آب خنک بخوایم بخوریم. آره. شکست و کوزه از کوزه شکست رو میکنه. بفهم خدمت شما. بفهم. اومدیم به ادامه ورزوکگردی با آقای موسوی محترم. اینجا میشه منطقه آسیاب ورزوک. این آبی که از اینجا میاد همیشه دائم بوده برای راه اندازی اون سنگ آسیاب. قدیم اینجا آسیاب آبی بوده که الان تبدیل شده به یه تفرجگاه یا مهمانپذیری. بازسازی اینجا توسط آقای زیدآبادی و شهرداری و میراث فرهنگی بوده. یعنی اون سنگ آسیاب هم اینجا هست؟ فکر میکنم باشه، اگه خود آقای زیدآبادی باشن که آره بسته است. در که بسته است. متاسفانه آسیاب که بسته بود. اگه موافق باشید میخوایم بریم روستای زیبای کامو که روستای مادرین میشه. اونجا منطقه سردسیرتر ورزوک که هنوز گل محمدی اونجا پابجاست و گلابگیری جریان داره. ما یه قنات داریم بهش میگن مادر قنات ورزوک. اون آب اصلی ورزوک برای آبیاری کلیه باغات ورزوک از همون مادر قنات میاد. در کل ما چندین چشمه هم داریم که چشمه ها یا توی ییلاقای ورزوکن و جالب ترین چیز این که آب خود ورزوک، آب آشیامیدنی از چشمه ویشنگ میاد. بله. پس این آب قنات. این آب قنات میشه. بسیار عالی. بریم آقا. بریم. ما الان داریم میریم به روستای کامو. آسمان فراخ و آبی با ابرهای به اصطلاح در عکاسی بهش میگن ابرهای پنبه‌ای که بسیار تصویر رو زیبا میکنه. طبیعتی که داره. ما با آقای موسوی داخل ورزوک بودیم، گفت بریم یه جای خوش آب و هواتر که کولرهای خدا روشن باشه. گل محمدی هم وجود داشته باشه. امروز فکر میکنم 31 خرداد باشه که تمام گل مناطق کاشان اصلا تموم شده. اومدیم بیایم به کاموی زیبا
که الان اوج گل محمدی و ما بهش میگیم شور گل محمدیه. اسم روستا کاموه؟ بله میشه کامو. حدوداً 45 کیلومتری منطقه کاشان میشه و بله 35 کیلومتری منطقه برزوک میشه. اینا بعد الان گلای اینا گلای محمدی هستند که میچینن و به کارگاه‌های گلابگیری تحویل میدن. گل محمدی ها اکثرا صبح قبل از طلوع آفتاب میچینن، اونو میچینن و به گلابگیر تحویلش میدن. صبح که اون تر و تازگیشو داشته تر تازگی و گلی که صبح چیده میشه بو و عطر اسانس بیشتری داره نسبت به گلی که ظهر یا بعد از ظهر چیده میشه. منتها گلایی که دیگه کارگر کمتره و وقت نمیشه اونو دیگه میرسه به بعد از ظهر، عصر، شاید هم فردای روز بعدش، ولی هر روز اون گل رو میچینن. فرمودید که این منطقه چون آب و هواش یکم خنک‌تره آره نسبت به شهرهای اطراف کاشان، حتی به برزوک خودمون اینجا آب و هواش خنک‌تره و مردم خیلی مهمون نوازی داره. این گلای زیبام تقدیم به شما. قربون شما و سلامت باشین. ببینید یک پنجه گل محمدی زیبا. سلامت زنده باشید آقای موسی. میریم کامو رو ببینیم. به امید خدا. درود بر شما و این طبیعت زیبا. و این گل‌های زیبای روستای کامو که دوستمون آقا علیرضا تقدیم به ما کرد. باور بفرمایید توی ماشین پره روی گل گرفت و انگار که کلی گلاب ریختن توی ماشین. یکی از محصولات ناب کامو که بعد از گل محمدی به دست میاد انگور کامو، انگور بیدونه کامو بهش میگیم. آره تقریبا حدود فکر کنم 40 یا 50% باغای کامو از باغات انگور تشکیل میشه. نام موجارای باغهای انگور هستن. و اون تپه‌های پشتش چقدر منظره زیبایی داره. و اگه اون کوه بزرگ یکم زوم کنید اونجا میشه رصدخانه ملی ایران کوه گرگش. اینجا بله یه حالت اون بالا. آره اون میشه رصدخانه، تنها رصدخانه ملی ایران میشه. به علم با یکم پیاده روی میرسیم به برکه قشنگ. باز باغای انگور رو میبینید. کلا اکثر باغا انگورن. بعد کامو دوباره مثل همون برزوکمای زبون محلی خاص خودشه داره با یه تغییراتی از زبون ما. یه زبون راجی داره. راجی داره این وقت نشل جمع راجی صحبت می‌کنه. کلا کل منطقه کاشان روستاهاش زبونهای خاص خودشو دارن. بعضی کلمات تقریبا مثل همه، بعضی کلمات جا به جا میشن. در مجموع مثل همه، بعضی از کلمات حالا متفاوته. بعد این خود آب هست اون از چشمه میاد. چشمه میاد اینجا. بله واقعا جمع میشه و جاری میشه رو زمین. بله. این آبا هدایت میشه توی زمین. این میره به زمینای کشاورزی خود کامو. رنگ سرخ محیط به واسطه نوع خاکی است که در اینجا وجود داره که معماری منطقه نیز از آن تأثیر گرفته. حالا بیشتر می‌بینیم خانه‌های
به رنگ قرمز، دیوارهای به رنگ قرمز و محیطی که رنگ قرمز حاکمه. واقعا به شخصه میتونم بگم که کامو بهترین آب و هوا داره تو منطقه کاشان. روستای کامو از توابع قمسر کاشان بسیار زیبا. بافت قدیم. آره بگیریم. یعنی هر کی بوده سلیقه داشته. خوشبال صاحبخونه. ما الان تو بافت قدیم کامو هستیم. روستای کامو هستیم. بله. خسته نباشی. خوبی؟ دیگه نمیتونم. میرسرنگی بود. میرسرنگی ضعف کرده و دیگه دو دفعه نمیدونم چی. ما خودمونم یه تایفمون شوکونی میشه. شوکونی؟ آره من مادرم میشه رعیت. آها. دختر حاج آقا رضا. رضا. آره. الان کجا نشسته ای؟ ما ورزک میشیم. ورزو. آره. یه مستمان میری بخدا نمیدونم صفحه خونده دار. الان علیرضا جان راجع به اون قلعه صحبت می‌کردیم آره؟ آره اون قلعه یه توی ملک شخصی الان که فکر میکنم راجع زیاد من نمیدونم ولی حاج آقا میگن که میراث فرهنگی مثل این که دوباره دست روش گذاشته و کسی دست گذاشته ولی بله این قلعه بسیار زیبا. جالبه که بالکن زیبایی هم درست کردن. آره تو ساکنن. یعنی الان دارن زندگی میکنن. بله داخل زندگی میکنن. و درش هم بسته متاسفانه. درش هم بسته. بریم جای دیگر رو ببینیم و آره ما این چند وقته هر جا رفتیم هوا بارونی شده. برج میرزاآقاخان کامو منحصر به فردترین سازه خشتی و گلی که دوره ساختمان به دوره صفویه برمیگرده. جالب اینجاست که این برج همکنون در داخل اون سکونت دارند و این خیلی جالبه. کلش درخت صنوبر. صنوبر. آره آبراه سیل بود مجبور شدن. اینا الان هر زن درسته؟
سلام. اهل همین روستا هستین؟ آره همون از اینجا هستم. بعد الان صحبت کردین گفتین کامویی آره؟ و یکم کامویی صحبت کنین؟ چی بگم؟ مثلا بگه اگه مثلا به اینجا خوش آمدی چی میشه؟ نه خوش آمدی نداره. غریب گفته اینجا خوشش هستی. غریبید اینجا خوش اندستی. آره. جالب. غریب گفته اینه که ساوز اینجا. چند آب و هواش خوبه اینجا؟ خنک سرده اصلا. هوا سرد میشه درسته؟ نه یه وقتی بارون میاد یه وقتی آب میکنه. خدا سلامتی بده به شما. دست شما درد نکنه. دست خودت درد. جالبه که اینجا بافت قدیم روستا در کنار رودخونه بوده. البته رودخونه الان آب نداره ولی خب سرسبزی و زیباییشو حفظ کرده. و اینجا هنوز خونه های کاگلیش وجود داره. به به چه زیبا. و اینها متاسفانه خراب شدن. درود بر شما. خیلی خیلی خوش اومدین. یالله خیلی مخلصم. آقای گل به شهر کامو و اقامتگاه بومگردی دهات خوش اومدین با مدیریت آقا ولی‌الله محسنی گل. اینجا یه ترکیب سنتی از اقامتگاه بومگردی و یه گلابگیری سنتیه. کوچه‌اش که واقعا بکره و سنتیه، واقعا عالیه. کنار این مکان سنتی وارد یک گلابگیری سنتی میشیم و اقامتگاهی که تقریبا به سبک خونه‌های تاریخی کاشان ساخته شده و حمام سنتی کامو که مال زمان قاجاره و در حال بازسازی. بعداً یه سر به اونجا میزنیم. فعلا وارد گلابگیری بشیم. همراه ما باشین. سلام علیکم. مخلصم. ارادت آقای گل. خیلی مخلصم. درود بر شما. سلامت باشید. درود بر شما. زنده باشید. آقا ولی‌الله محسنی یکی از فعالای عرصه گلابگیری و فضای سنتی و اقامتگاه توی کامو که واقعا بی‌نظیره. میتونم برم یه جورایی توی تصویر باید نشون بدید. اقامتگاهشون یه جایی بکر و برای اولین بار توی کاموه، یه جورایی آبرو و حیثیت برای کامو. کاش میشد از فضای مجازی این بورم انتقال بدیم. واقعا میشه این بور رو انتقال بدیم. بله دیگ برای دیگ آماده است. دیگه الان داره کار میکنه. بله دیگه گلابگیری است. گلاب میگیریم. بله. ما تقریبا اینجا 42 نوع عرق میگیریم و تمام عرقیاتی که میگیریم معمولا به صورت سنتی و دارویی، یعنی کاربرد دارویی داره. ما الان اینجا معجون کبد داریم. معجون کبدی که من میگم خب خیلی از دوستان اینجا استفاده کردن و خودشون اعلام کردن که فوق العاده بوده. یعنی کبدی که گرید 3 بوده را با همین معجون اومده رو صفر بدون داروی شیمیایی، یعنی بدون دارو فقط. بله سنتی خودشون داره و این دیگه الان میجوشه و از اون دولارا میره. بله این دستگاه تخدیره. دستگاه تخدیر عملیات میان تخدیر یعنی تبدیل بخار به مایع که بخار از طریق نشه میاد داخل این پارچه و این بخار داغ با گردش این آب سردی که دور این هست. این آب هم آب چشمه است. آب لوله کشی نیست که آب چشمه است. میاد دور این پارچه گردش میکنه و میره بیرون و این آب خنک باعث میشه که این بخار تبدیل به مایع میشه و هرچی این با آب خنک‌تر باشه کیفیت گلاب بهتر. پس همون که آب چشمه است یه داستانی داره. بله خنکیش به خاطر همین خنکیش هست و بحث دوم کیفیت اون مقدار گلی که داخل دیگه. بله آره بسیار. بریم هر جا بریم ببینیم. حتما بریم برای بازدید از مکان اقامتگاه. البته آقا ولی‌الله با اجازه شما خواهش می‌کنم اختیار دارید.
اینجا بود یا نه در مال زمان قدیمه. این خونه کلا مال زمان قدمتش بالای 100 ساله و هیچ گونه تغییری روی خونه انجام نشده. فقط یه بازسازی جزئی شده. درا حتی رنگ درا مال همون زمان قدیمه که اصلا بله یعنی رنگ قدیمی خودش هستش. اون یه اتاق این پذیرایی بوده. بله دقیقاً اون اتاق بوده. اینم یه اتاق بوده که پذیرایی بوده. الان مهمون اینجا داریم؟ بوده. الان نداریم. میتونید داخل اتاق. بله بله. بفرمایید من در خدمت شما. این خونه قدیمی ها معمولا به هم دیگه راه داشتن بله. و این اتاق بسیار زیبا. یا آینه قدیمی. این دره وقتی باز میشه باز که میشه اون حیات اون حوضی که در وسط کاملا قابل بسیار زیبا. سلامت باشی. سلامت باشی. خب بریم بیرون رو ببینیم. در خدمت شما هستیم. این چای بوده دیگه ها؟ بله چای قدیمه. از زمان قدیم چا یعنی بوده. من فکر کردم دکوری هم نه خیر این آب داره الان. آب داره. بله چون آب اینجا سطحی هستش آب داره. باغچه‌کاری و این خب اسم شریف آقای محسنی هستم والله. آقای محسن چی می‌خواید نشون ببینید این الان ما میگیم فنی که باد میزنه با برق اینا. این یه چیز قدیمی زمان قدیم برق نبوده. این بهش میگن دم. یعنی بدم. زمان قدیم برای آهنگری‌ها آفرین دم. یه سوپاپ داره که وقتی که اینو به هم میزنی باز میشه سوپاپ برمیگرده بعد از این لوله خارج میشه. بعد آهنگرا زمان قدیم چون فن و برق و اینا نبوده می اومدن با این باد میزدن به زغال قرمز میشد بعد آهن رو سرخ میکردن و بعد حالت میدادن آهن رو مثلا داس کلنگ زمان قدیم انجام میدادن. 30 سال پیشم دیده بودم هنوز کار میکردم. و این تقریبا مال بالای 100 سال پیشه ولی خب تو خود کاموی ما الان دیگه حدود 40 ساله که این کارایی نداره دیگه برق اومده اینا بس فن اینا و کلا آهنگری هم که دیگه نیستش. خب معمولا میذارن این سوالو زیاد میکنن حوصله نوشتن اینا ندارن. معمولا آدرس اینجا برای دسترسی بود کجا میاد؟ شهر کاموچوگان هستش. بله. خیابان شهید آوینی رو به روی حمام قدیمی محله بالا بنگردی دهات محسنی 0913 112 0965 در خدمت تمام دوستانم. افتخار میکنم در خدمتتون باشم. جای بسیار زیبایی داری آقای. خواهش. حالا میخوایم تست کنیم آقای محسنی شربت بیدمشکی که همینجا گرفته میشه. بله. خدمت احد جان هستیم، علیرضا جان که امروز کلی به ما صفا دادن. شربت بیدمشک با زعفران. بله 100% بعد آقای همه چیزی هم سنتی. ظروف متی همه چیز سنتی. بله بفرمایید. آقا حاج جان بفرمایید. به این ظرف مسی خود خنکی هم نگه میداره، حفظ میکنه خنکی رو. خب اینجا که گردشگر بیاد که دیگه نمیره که میره. جان؟ پیش خود کامو سرزدین؟ نه من اصلا کامو رو تا امروز شنیدم. جمع میشه فردا بشه استفاده کنیم. جمع میکنی؟ بله. در زمان که بخوایم بریم واحد با پشتمون باز میشه و استفاده میشه. بعد اگه بخوایم فضای پایین استفاده کنیم جمع میکنیم. بسیار عالی. بریم. چقدر جالب.
اینم یه واحدتونه. داره دکوراسیون. نه زیبا. خواهش میکنم. آفرین لطف دارید. آفرین خوب کار کردی. به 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 به. اینا میتونیم ببینیم؟ بله بله. در کاملا قدیمی. به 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 به. آها دیگه تقریبا یک سویت یه خوابه مجهزه. آها حمام و دستشویی و آشپزخونه دلی. و این پشت بوم با صفایی که دارن و اینم که بالا حیات همون پایینی بود که ما گرفتیم. چه درخت بیده تنومندی. این الان فکر کنم 70-80 داشته باشه. بالای 80 ساله. بالای 80 بله. ساله. آقا اینجا یکی از جاهای بکر و سنتی و تاریخی کاموی زیبای ما. اینجا حمام عمومی زمان و دوران قاجار. یه مقداری مسئولین شهری کمک کردن برای بازسازی و قراره که ادامه دار باشه این بازسازی. ایشالا که بتونیم با بازسازی بهتر فکر کنم اواخر قاجار و اوایل پهلوی باشه. بله مشخصه. یه بازسازی اولی شده که سعی کردن اسلوب و ستون اصلی حمام حفظ کنن. بله. میرسه به مراحل بازسازی جزئیش دیگه. ولی فعلا اینایی که هست خودش بوده داشته. بله این دقیقاً چیزی که از قدیم بوده و واقعا بسیار یکی زیبا. از شناسنامه‌های کامو اینجا جزء تاریخ و شناسنامه کامو و ما بهش افتخار می‌کنیم. حالا یه مسجد قدیمی نداشت نزدیک اینجا؟ مسجد قدیمی داشته چرا؟ این همین نزدیک اینجا بود. بله. بازار هم داشت درسته؟ نه بازار نداره. مسجد قدیمی داشته. چون معمولا این سه تا کنار همن. سید حاجیه که امامزاده ازش خیلی قدیمی اینجا. مسجد و حموم و بازار معمولا کنار همن. نزدیک رودتون هستش. این بسیار. حمام خیلی قدیمی. این پاشوره آوردی که می‌بینی پاشوره بوده. از در اینجا می‌شونه کامل آقا ما خدمت شما هستیم. بسیار عالی. بفرمایید. توضیح هم بدیم در مورد زمان قدیم. آقا اگه به شما توضیح بدید اینجا هم توی مراسم عروسی یکی از نکته‌هایی بوده که عروسی جزئی از اینجا جزئی از عروسی‌های قدیم. بله. آقا اگه شما توضیح بدید. خواهش می‌کنم. زمان قدیم که داماد میومد همون ساقدوش داشت. بعد ساقدوش میومد اینجا داماد وسط میشه ساقدوش دو طرف. بعد قبل از اینکه از حمام بیان بیرون یعنی از بیان حمامی میرفت ساک اینا رو می آورد. سه تا ساک میشیدن اینجا میمادن میشستن و این گوشه سماور زغالی میذاشتن و پذیرایی میکردن. یعنی حتما هر کسی مهاد باشه اینجا با چای نواد از داماد پذیرایی میشد و شب عروس خانم رو می آوردن و این کلا یه رختکن بوده و این پاشوره بوده که وقتی از حمام میومدن بیرون حالا میومدن بیرون آب سرد باید میزدن آب میزدن پاشون آب سرد. این قسمت رختکن بوده اون قسمت رختکن بوده و یه رختکن هم اون قسمت داخل داشتیم ببری پیرمرد و پیرزنایی که به خاطر اینکه هوا میومد سردترشون بود اونا داخل لباس عوض میکردن و این قسمت سه تا رختکن مجزا داشته. بعد جناب حسین یه شعری هم میخوندن
برای همین مراسم یه شعری هم میخوندن. من شعرش رو یادم حقیقت نیست. نه فکر کن، نه یادت میاد فکر کن. ندارم نه که شعرش حضور آقای محسنی چیز رعایت میکنه؟ همومی که نبود لنگ قدیفم رو بردن. لنگ قدیفم رو نه، این بار منطقه کاشان بوده توی اینجا نه اصلا. حالا بسیار عالی، دست شما. که از حمام خارج می‌شدن وقتی از اومده می‌بردن مسیر از حمام تا خونه خود داماد، تو هر مسیری هر خونه‌ای که دوست داشت به سلیقه خودش تختی برای در می‌ذاشت، وسیله پذیرایی داشت برای حمام، برای عروسیمات که تو مسیر میومدن از حمام تا خونه برن، توی مسیر همسایه‌ها با گذاشتن تخت ازشون از مهمانای مسیر پذیرایی می‌کردن. چقدر زیبا بود این رسم و رسومات. ببین من خدا دوستان معرفی نکردید درست داشتم. آقا حامد مردان یکی از بلاگرا و یکی از چهره‌های مطرح و معروف کامو و یکی از هنرپیشه‌های سینما مثل خود شما. بسیار. منظورم اینه که ببین این داستانی که گفتی، من میگم اگه کلاسه به خدا این خیلی با کلاس سره. یعنی کلاس ما چه چیزی فرض کردیم الان آقا مراسم عروسی رو بگیره همین رسم و رسومات رو یه بار دیگه احیا کنه. آره سنت هست توش، فرهنگ تو تالار شده و بعد اون اتفاقی که مردم مثلا پذیرایی میکنن چیز میکنن، این همبستگی، این دوستی، این محبت، اینا بیشتر میشه. اصلا تمرین میکنن برای اینا رو ما از بین بردیم. مردم به هم دیگه چپ نگاه میکنن، همسایه چشه برادر چشه دیدن برادر نداره. برای اینکه تبدیل بشه زمانی که برنامه عروسی اینا رو، زمانی که عروسان داماد از حمام میاد بیرون تا منزلش میرن، بعد آقایون جلو خانم‌ها عقب بودن، آقایون میگفتن شاد باش و با صدای بلند که مشخص بشه عروسیه، خانم‌ها کل میکشیدن عقب و این برنامه تا خود خونه های داماد ادامه داشت. الان کل میتونی بکشی؟ من بلد نیستم. کل مال خب آره حالا اشکال نداره، ما داخل خودمون برام آره من از اون ور رفتم این ور. از اون ورم همینه از اون ور اومدم. نه همونه. چقدر زیبا معمار اون. خب تا اینجا سفرمون به منطقه برزوک و کاموی زیبا به پایان رسید. تا مستندهای دیگر از این منطقه بدرود.